بسم الله الرحمن الرحیم. ما میخوایم به صورت خلاصه‌وار گایدلاین جکسترو رو در مورد توصیه هایی که برای اسکین براکتراپی داره مطرح بکنیم. این گایدلاین سال 2018 منتشر شده و ما هم سعی میکنیم به صورت خلاصه همون چی که توی این گایدلاین معرفی شده و صحبت شده به صورت خلاصه بگیم و برای مواردی که تکنیک خاصی رو صحبت کرده در موردش و اسم وسیله خاصی رو فقط آورده ما اون رو میذاریم برای وقتی که توی ویدیوهای دیگه به توضیح اون تکنیک یا وسیله بپردازیم. خب بعد از ابسترکت یا در مورد مدالیت‌های مختلف براکتراپی پوست صحبت میکنه و همچنین در ادامه براکتراپی سوپرفیشیال یا براکتراپی سطحی رو صحبت میکنه که با وسایلی مانند مولد و فلپ میتونه این درمان مدیریت بشه. همچنین با استفاده از اپلیکاتورهای شیلدداری که با رادیونوکلید هامون کار میکنن و یا اپلیکاتورهای شیلدداری که الکترونیکی هستن و در نهایت براکتراپی اینترستیشیال رو در موردش صحبت میکنه. بعد از اونها در مورد کاربردهای براکتراپی در اسکین کنسر صحبت میکنه تو آناتومی های مختلف در واقع که ما برای اینکه طول ویدیو بیشتر از 15 دقیقه نشه این رو میسپاریم برای برای ویدیوی بعدی. خب در مقدمه میگه که شیوع بیماری سرطان پوست در دهه گذشته رو به افزایش بوده. به صورت تخمین‌های WHO میگن که در هر سال 2 تا 3 میلیون نان ملانوم اسکین کنسر رویداد داشته و همچنین از هر 3 کنسری که شناسایی میشه یکیشون اسکین کنسر هست. تکنیک های مختلف رادیوتراپی برای درمان اسکین کنسر میتونه سوپرفیشیال و یا ارتو ولتاژ ایکس ری باشه، همچنین درمان با الکترون و یا فوتون های میگا ولتاژ و در نهایت درمان براکتراپی تو مدالیته های مختلفش مثل LDR، HDR، PDR و یا الکترونیک براکتراپی میتونه مؤثر باشه و در ادامه عنوان میکنه که براکتراپی یک روش درمانی خیلی مناسب و مؤثر هست برای برخی اسکین کنسرها، مخصوصا اونایی که نان ملانوم اسکین کنسر هستند و دیگه با سرجیکال رینوال نمیشه اونا رو بهترشون کرد و یا با رادیوتراپی و حتی EBRT ما نمیتونیم اونا رو بهتر مدیریت بکنیم. براکتراپی انتخاب خیلی خوبی میتونه باشه. اما در مقایسه HDR براکتراپی و EBRT مزیت‌های براکتراپی رو این گونه عنوان میکنه که توی براکتراپی 2 تا 3 بار در هفته بیمار میان و روزانه قرار نیست بیان. به خاطر همین برای بیمارانی که مسن‌تر هستند و ضعیفن وضعیت مناسب هست و همچنین رپید دوز فالافی که داره و ریسک ها رو بیشتر حفظ میکنه و در نهایت میگه که روش های مختلف تجویز دوز وجود داره وابسته به اینکه اسکین کنسر ها چگونه هستند و به صورت موفقیت آمیزی تو مراکز مختلف رادیوتراپی تست شدن که در نهایت جدولی که میاره دوز پرفرکشن ها و رژیم های درمانی رو عنوان میکنه. اما مدالیته های کاربرد براکتراپی در پوست و اولینش براکتراپی پوستی و با استفاده از مولدهای سطحی. مولدها گفته که برای سطوح فلت، برای سطوح مسطح و همچنین برای سطوح نامنظم میتونن استفاده بشند. این مولدها از پلیمرهای خاصی هستند مثل اکریلیک رزین و یا وکس که در دندان پزشکی استفاده میشه و یا یک جنس ترموپلاستیک داشته باشند که غالبا اونایی که تو مدرسه‌های ما موجوده از گرانول های ترموپلاستیک هستند که با گرما اینا خمیر مانند میشن و ما میتونیم تو قسمت های مختلف بکشیم و استفاده کنیم ازشون. میگه کاتترها بعد از عمل با فاصله مختصری از سطح پوست که 5 میلیمتر هست داخل این مولدها قرار میگیرند و دلیلش هم برای اینه که ما از اووردوز شدن سطح پوست در واقع جلوگیری بکنیم. این فاصله رو ما میدیم به کاتترهامون و همچنین گفته که مولدها میتونن به صورت تخصصی و به صورت کاملا تطبیقی
برای مواردی که بینی و ما حتی ناله گوشت رو میخوایم درمان کنیم هم کشیده بشند. از آلیاژ سربن و یا یک لایه از سرب هم گفته با هدف شیلدینگ میتونیم استفاده کنیم، که البته این صحبت در مورد استفاده از رادیو نوکلئید ایریدیوم هست و برای کوبالت این امکان وجود نداره. بعد از اون میگه که نقطه تجویز دوزمون برای سوپرفیشیال براکیتراپی، نقطه تجویز دوزمون 3 تا 5 میلیمتر زیر سطح پوسته و از این مورد نباید بیشتر باشه. گفته که توی اون زخم هایی که عمیق‌تر هستن یا اینفیلتریشن عمیق‌تری دادن، نفوذ بیشتری در واقع دارند، میگه 3 تا 5 میلیمتر زیر عمیق‌ترین نقطه‌ای که تومور نشون داده میشه که این با تصویربرداری مناسب به دست میاد، میتونه تجویز دوز اتفاق بیفته و بنابراین دیگه اینترستیشیال براکیتراپی و یا EBRT میتونه تو این کیس ها مناسب باشه و دیگه ما نمیتونیم به عنوان سوپرفیشیال براکیتراپی اونا رو تلقی کنیم. همچنین گفته که در توصیه امریکن براکیتراپی سوسایتی، توصیه‌ای که در سال 2001 برای بیماران هد اند نک داشته، اینا رو عنوان کرده که تومورهایی که سوپرفیشیال هستند، باز هم میگه سوپرفیشیال عمق کمتر از 5 میلیمتر، با استفاده از مولدهای HDR میتونن درمان بشن و مکانهای مناسبی که برای استفاده مولد در واقع میتونیم ما درمان بکنیم آورده، مثل جمجمه، فیس، پینا، لب و بوکای میکوسا، ماگزیلری آنتروم، هارت پلیت رو حتی ما میتونیم با مولد کشیدن درمان بکنیم، اورال کویتی، اکسترنال اودیتوری کانال و همچنین گفته که کویته چشم رو بعد از اینکه اکسنتریشن اتفاق افتاد اونجا رو هم ما میتونیم با مولد براکیتراپی بکنیم. توتال دوز HDRی که اینجا مطرح میکنه 60 گره LDR، یعنی معادل 60 گره LDR که گفته به 5 میلیمتری اون تجویز میشه. حالا اینی که این معادل LDR 60 گره و دوز HDR چه ارتباطی با هم دارند رو در ویدیوهای آینده ما عنوان خواهیم کرد. و در نهایت گفته که HDR میتونه با بوست هم استفاده بشه. بعد از اینکه بیمار ما 45 تا 50 گره EBRT گرفت، میتونه تا دوز معادل 15 تا 30 گره LDR ما بتونیم HDR بهش دوز بدیم. در ادامه تصویر رو برده که این تصویر زخم بیمار 53 ساله‌ای رو که 12 ماه این زخم رو داشته و خوب نمی شده، SCC بوده، تهاجم به بن نداشته. قبل از این عمل، قبل از درمان، چندین درمان ناموفق داشته با کرایوتراپی. طول زایش هم 2.1 سانتی متر در 3.1 سانتی متر بوده. با اولتراسوند 1.9 دپست رو براش اندازه‌گیری کردن. همچنین 3.6 میلیمتر هم بالاترین قسمت تومور تا بن فاصله داشته. این بیمار رو اومدن HDR کردن با دوز 37.5 گری در 8 فرکشن که تقریبا در هر فرکشن میشه 4.7 گری در هر فرکشن دادن که 2 بار در روز و در طول 4 روز این درمانش انجام شده و نتایجش رو بعد از 18 ماه فالوآپ میتونید مشاهده بکنید که یه نمونه ای از درمان با مولد رو که مولدش هم اینجا میتونید ببینید آورده که در مراکز مختلف در مرکز ما هم تصاویر خیلی مختلفی از درمان و فالوآپی که ما داشتیم وجود داره که در یه ویدیو جداگانه اونا رو هم انشاءالله براتون میذارم. اما مورد بعدی در مورد سوپرفیشیال براکیتراپی استفاده از سرفیس فلپ ها هست. این فلپ ها برای سطوحی که خیلی نامنظمی زیادی ندارند و سطوحی که مسطح میتونیم مطلبشون بکنیم استفاده میشه که همونجوری که گفته میتونه یه سری لایه های موازی هم و یا تیله هایی باشن که به هم دیگه لینک شدن از جنس های سیلیکون بیس و به صورت این چیزی که در پایین میبینید روی سطح پوست قرار میگیرن. اگه سطح پوست ما باشه این تیله هایی که میبینید بالای سطح پوست قرار میگیره به صورتی که
فاصله کاتترهایی که مرکز اینا وارد میشه تا سطح پوستمون 5 میلیمتر حفظ میشه و فاصله مرکز تا مرکز اونا هم 10 میلیمتر و قطرشون هم 10 میلیمتره و برای درمان زیر 5 میلیمتر میتونه مناسب باشن. انواع فلپ های هم که وجود داره با شرکت های مختلف به این شکل، اینا همون سطوح تیله تیله‌ای هستن که عنوان کرده و یه سطوح صفحه های موازی هم وجود دارن و بعد از اینها هم عنوان میکنه که ما میتونیم خودمون هند مید فلپ هم داشته باشیم. بروز هایی که توی رادیوتراپی وجود داره تو بخش اکسترنال رو گفته میتونیم روی اونها بیایم با فاصله مشخصی یا فاصله بوده 1 سانت بیایم کاتترهامون رو چسب بزنیم و یه فلپ هندمید در واقع درست بکنیم برای درمان بیماری ها و در هر فلکشن ما رو فیکس بکنیم روی سطح پوستمون برای درمان. خب در ادامه چکیده این مباحثی که تا الان گفته شد رو خودش گایدلاین آورده به این صورت که گفته که سرفیس مولد ها و فلپ ها برای سطوح منظم خوب هستن، با این در واقع تفاوت که فلپ ها برای سطوحی که بزرگتر هستند مناسب تره. اما مولد هایی که کاستومایز میشن میتونن برای سطوح نامنظم هم کشیده بشن، مثل بینی، قسمت پینا و هند، دست و همچنین انگشت ها میتونه کشیده بشه، اختصاصی به کار بره. دوز پرسکریپشن به 3 تا 5 میلیمتری زیر سطح پوست هست و همچنین گفته که فاصله‌ای که بین سورس و اسکین وجود داره باید 5 میلیمتر حفظ بشه. اینجوری باعث میشه که هموژنیتی توی سطح پوست حفظ بشه و همچنین از اووردوز شدن روی سطح پوست هم جلوگیری به عمل بیاد. اما در ادامه سوپرفیشیال براکیوتراپی استفاده از اپلیکاتورهای شیلدداری هستن که با رادیونوکلیدها در واقع کار میکنن. این اپلیکاتورها برای خیلی لیژن های کوچولو هستند که روی سطوح منظم و خیلی صاف اتفاق میفتن. اینا یکی از این اپلیکاتور لایپزیگه که در پایین میتونید شکلش رو ببینید. جنسش از جنس تنگستن هست با قطرهای 10 تا 30 و یا حتی 45 میلیمتر تو برای شرکت الکترا آواریان وجود داره. اینها عدم مزیتشون و عدم مزیت در واقع این لایپزیگ اینه که نان فلت دوزی که میده یه دوز دایری شکل سطح پوست میده، پس دوز نان فلت و این هموژن دوزهای مختلف رو در هر نقطه روی سطح پوست دلیور میکنه و همچنین گفته که نیمسایی نسبتاً بزرگی داره و پرسکریپشن دوز هم برای این اپلیکاتور کمتر از 4 میلیمتر. اما اپلیکاتور دیگری که استفاده میشه اپلیکاتور والنسیا هست که از شرکت الکتا هست. این اپلیکاتور فلترینگ فیلتر داره که تونسته هموژنیتی رو بالاتر بره و همچنین نیمسایی رو هم بیاره پایین به شکلی که شما مشاهده میکنید. قطر این اپلیکاتور 20 میلیمتر و همچنین 30 میلیمتر در بازار موجوده. گفته که این هم برای گفته حتما باید قطر سایز لیژن، سایز زایه ما کمتر از 15 تا 20 میلیمتر باشه با یه مینیموم مارجین 5 میلیمتر و همچنین یه ست اپ آنسرتینیتی مارجین هم 1 تا 2 میلیمتر باید ما در نظر بگیریم برای اینکه نمیخوایم فیت کنیم روی پوست روی هم رفته. به این نتیجه میرسیم که باید ما اون سطحی که میتونیم درمان کنیم حدود 25 یا 26 میلیمتر هست، 2.5 سانت حدوداً میتونه درمان رو داشته باشه. و همچنین در مورد تریتمنت تایمش گفته با توجه به گاز فیلترینگ فیلتر استفاده میکنه، تایم درمان 5 تا 15 دقیقه میتونه به طول بیانجامه. تو پرسکریپشن دپس ما کمتر مساوی 3 تا 4 میلیمتر. با توجه به اینکه ما بخوایم این ویژگی ها رو حفظ بکنیم، سطح پوست ما آیزودوز 135% بیفته، این گونه عمق درمانی 5 میلیمتر آیزودوز 80 تا 90% قرار میگیره و همچنین دوز گرادیانی که داره به ازای هر میلیمتر 10% هست. در هر میلیمتر 10% ما کاهش دوز داریم توی این اپلیکاتور. و در نهایت گفته که ما باید اسکین
های فریکونسی اولتراساوند رو انجام بدیم برای این لیژن هایی که و یا سرجیکال بد هایی که میخوایم مشخص کنیم عمق پی تی ویمون چه مقداری هست، باید این اولتراساوند برای مشخص کردن عمق انجام بشه. در اینجا هم میتونید تصویر شماتیک این دو تا اپلیکاتور رو ببینید که اپلیکاتور والنسیایی که اینجا هست فلاترینگ فیلتر داره ولی لایپزیگ که فلاترینگ فیلتر رو نداره. من بیشتر در مورد ساختارشون توضیح نمیدم، فقط نکته مهم اینه که این دو اپلیکاتور برای سورس ایریدیوم 192 کارایی دارند و با توجه به شکل میتونید شما برای ویژگی‌هاشون خودتون مشاهده بفرمایید. اما اپلیکاتورهایی که شیلدار هستند مانند والنسیا و لایپزیگ اما الکترونیکی هستند، این شرکت هایی که اخیراً اومدن به منظور کاهش دادن زمان درمانی اومدن از این اپلیکاتورها رونمایی کردند که شرکت های مختلفی اینها رو با کیلوولت 50 تونستند وارد بازار بکنند که برای درمان های اینتراکویتری استفاده میشه و گرادیان دوزشون 12% در هر میلیمتر هست. شرکت اینترابیم هم اومده فلاترینگ فیلتر دارش رو معرفی کرده که برای درمان پوست استفاده میشه. شرکت دیگه ای که هست شرکت استیا اگه من اشتباه نکنم حدود 69.5 کیلوولت ولتاژ پیک این اپلیکاتور هست با فلاترینگ فیلتر برای درمان پوستی و دوز گرادیانی که 8% در هر میلیمتر هست. اینا چون که دوز ریتشون خیلی میتونن بالا باشه و دوز ریت بالایی دارن درمانمون خیلی زمانش کاهش پیدا میکنه و گفته که حدود 1/3 درمان با اپلیکاتور والنسیا هست و گفته که اون اپلیکاتورهای جدیدی که هم که به وارد بازار شدن برای لیکیج خیلی خوب بهبود پیدا کردن که ما اینا رو در ایران نداریم، خیلی وارد بحثش هم نمیشه. خب در ادامه به صورت خلاصه در مورد سوپرفیشیال رادیونوکلیدیا الکترونیک بیس شیلد اپلیکاتور هم عنوان میکنه که اینا مخصوص زایهای خیلی کوچیک روی سطوح خیلی منظم و شست و رفته در واقع هستند. اونا همیشه گفته که باید کاملا تماس داشته باشن با سطح پوست و فیکس بشن بدون فشار دادن سطح پوست برای ایموبیلایز کردنشون. همچنین گفته که دوزی که اینا تجویز میکنن غالبا به 3 تا 4 میلیمتری عمقه و اینکه برای اینکه ما بخوایم اون عمق درمانی سی تی وی رو در واقع تشخیص بدیم توصیه میکنه که حتما از اولتراساوند استفاده بکنیم تا عمق سی تی وی رو بتونیم مشخص کنیم. و اما میرسیم به براکیتراپی اینترستیشیال. چون که با طول ویدیومون نمیخوایم خیلی زیاد بشه همینجا اینو متوقف میکنیم و ویدیوهای بعدی رو از مبحث اینترستیشیال براکیتراپی ادامه خواهیم داد.